دوست را من شعر گفتم روبهی عیار بود. دوست را من شعر گفتم روبهی عیار بود. جان قربانش نمودم خوب شیرین گفتار بود. در نقابی دوستی لبخند میزد بهر من، لیک در زیر نقابی دوستی چون مار بود. لحظه ای که دیگ من جوشید چون پروانه بود، لحظه ای از جوش ماند از روی من بیزار بود. لحظه ای که دولتم بود چون عصای دست بود، رفت دولت رفت دوست با دوستی دولت دار بود. روزی ماتم ترک من بنمود پروایی نکرد، روز شادیم ولی از شادی ها سرشار بود. گریه کردم در کنار خود ندیدم همدلی، پشتیبان من خدای و پشت من دیوار بود. دوستی جانی را کجا یابی تو محکم پر بگو، هر سرودی تو شفای صد دل بیمار بود. دوست را من شعر گفتم روبهی عیار بود. جان قربانش نمودم خوب شیرین گفتار بود. در نقابی دوستی لبخند میزد بهر من، لیک در زیر نقابی دوستی چون مار بود. الله سبحانه و تعالی از دوستان دورویه جمعی ما و شما را در حفظ و امان خودش نگه داره و از خیانت به امانت نگه دارد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.